رات کند و گوارتان. الان سوار ریکشا شدیم. اول میگفت 500 روپیه، بعدش گفتم نه من 200 بیشتر نمیدم. بعد دیگه گفت نه، داشت میرم و دور برگشت گفت خب باش با 300 میبرم. الان دیگه با 300 روپیه داریم میریم. ما میخواستیم زودتر به گوارتان بریم چون صبح خنک‌تره و نمیخواستیم به گرمای ظهر بخوریم، اما داستان طور دیگه ای رقم خورد. آخر رسیدیم. تقریبا چقدر؟ نیم ساعت راه بودیم از ورینداوان تا رات کند. جا خیلی فضای خاصیه. توی مسیر همه پر از طاووس بود، خیلی قشنگ. از زمان ورودمون به گوارتان یک انرژی خاصی رو حس کردیم. اینجا با جای دیگه فرق میکرد. آرامش خاصی تو فضا بود. به سمت راتا کند حرکت کردیم و در حالی که از میان کوچه ها گذر میکردیم بوی عود مغازه ها فضا رو پر کرده بود و از بعضی خونه ها صدای مانترا شنیده میشد یا عابدینی که از راتا کند برمیگشتن به صورت دست جمعی نامهای خدا رو ذکر میکردن. کند به معنی دریاچه، استخر یا آب انباره. اینجا 2 کند وجود دارد، یکی شیام کند و دیگری راتا کند. داستان ایجاد این کندها برمیگردد به 5000 سال پیش، زمانی که کریشنا و رادها و معاشرانشان لیلاها یا سرگرمی‌های عاشقانه الهی خودشون رو به نمایش گذاشتن. ورینداوان همیشه جذب اندیشه کریشنا بود. همه اهالی سرگرمی‌های او رو به یاد می آوردن و پیوسته غرق در اقیانوس سعادت متعالی بودند. اما جهان مادی به قدری آلوده است که حتی در ورینداوان آسورها یا شیاطین سعی در برهم زدن آن آرامش داشتند. در آن زمان پادشاهی زندگی می‌کرد به نام کامسا و 24 ساعت شبانه روز در فکر کشتن کریشنا بود، چرا که فکر می‌کرد کریشنا عامل مرگش خواهد بود. بنابراین کامسا اهریمن‌های مختلف را برای کشتن کریشنا به ورینداوان می‌فرستاد و در یکی از آن روزها اهریمنی به نام آریستاسورا خودش را به شکل یک گاو نر در می آورد و وارد روستا می شود. بدن و شاخهایش غول‌پیکر بودند و سمش را با عصبانیت به زمین می کشید. از صدای ترسناک گاو نر همه مردم و حیوانات روستا دچار وحشت شدند و همه به کریشنا پناه بردند. کریشنا لطفاً ما را نجات بده. و کریشنا در حالی که با آنها اطمینان داد که از آنها محافظت می‌کند به سمت آریستاسورا رفت. چشمان آریستاسورا از عصبانیت قرمز شده بود و در حالی که شاخهایش رو به سمت کریشنا نشانه رفته بود با سرعت به سمت کریشنا دوید. اما کریشنا فوراً شاخه‌های او را گرفت و او را دور انداخت. کریشنا در نهایت او را خیلی ساده و بدون هیچ تلاشی کشت. اما رادهارانی و دوستانش به کریشنا گفتند که او گناه کشتن یک گاو نر را گرفته و به شوخی گفتند که برای اینکه از گناه کشتن گاو نر رها شود باید در تمام رودخانه‌ها و آب‌های مقدس دنیا غسل کند. بنابراین کریشنا با شست پای خود به زمین می‌کوبد و شیام کند ایجاد می‌شود
و از همه آبهای مقدس خواست که بیایند و در آنجا جمع شوند. سپس در آنجا غسل کرد. بعد از آن کریشنا به رادهارانی و دوستانش گفت که آنها گناه طرفداری از یک اهریمن را گرفتند، بنابراین باید در همه رودخانه‌های مقدس غسل کنند. رادهارانی و دوستانش با علنگوهای خود شروع به کندن یک کند دیگر کنار شیام کند کردند. بعد از ایجاد کند از مانسی گنگ آب آوردند و داخل کند ریختند، اما آب فوراً جذب زمین شد. رادهارانی ناراحت شده بود که نمیتوانند کند را پر کنند. از آنجایی که کریشنا هیچگاه نمیتواند پریشانی رادهارانی را تحمل کند، بنابراین تمام مظاهر رودخانه‌های مقدس از جمله گانگا، یامونا، ساراسواتی، گوداواری و غیره را به حضور رادهارانی و آمدن در کند تازه تشکیل شده او فراخواند. همه رودها ظاهر شدند و از رادهارانی خواستند که به آنها اجازه دهد تا کند را پر کنند. رادهارانی با خوشحالی موافقت کرد و به همراه دوستانش در اون غسل کردند. همچنین کریشنا در رادهاکند غسل کرد و گفت که از این پس این مکان مورد علاقه او در کل خلقت خواهد بود و هر کسی که در آن غسل کند به عشق الهی رادها و کریشنا خواهد رسید. دور تا دور شیام کند و رادهاکند معابد مختلف هست. روزانه زائران به اینجا میان و در این دو دریاچه مقدس غسل میکنند. بعد از رادهاکند به سمت گوارتان حرکت کردیم. هدف ما این بود که دور تپه گوارتان پیاده روی کنیم. طول مسیر 23 کیلومتر و زائران تپه گوارتان با پای برهنه طواف میکنن. ما هم تصمیم گرفتیم با پای برهنه پیاده روی کنیم تا بتونیم بهتر این مکان رو حس کنیم. در مسیر به کند دیگری رسیدیم به نام کوسوم ساروور که اینجا نیز شاهد سرگرمی‌های الهی رادها و کریشنا بوده. استخری که از یک سمت باغ زیبای منتهی میشه، باغی که پادشاه جواهر سینگ در قرن 18 برای یادبود پدرش ساخت. چون ما خیلی زود به اونجا اومدیم، باغ بسته بود و نتونستیم داخل اون ببینیم. گفته شده که رادها به اینجا می اومد تا برای دوستاش گل جمع آوری کنه و مخفیانه با کریشنا ملاقات میکرد.
ساختمان باغ با سندستون درست شده و روی سقف و دیوارها صحنه‌هایی از لیلاهای رادها و کریشنا نقاشی شده. اینجا معبد شیوا و گلی که بهش تقدیم کردن مردم داره میخوردش. اینجا جای مقدسه که میگن قبل پر از گل بود و رد دارن میاد اینجا گل میچید برای دوستاش که بره همونجا تعظیم کنن خوشگلش کنن. اینجا خیلی فضا روحانی، خیلی جوری که حتی بدنمو دیگه حس نمی کنیم، خودمونو مثل روح حس میکنیم. خیلی عجیبه واقعا. کریشنا میخواست بیاد رو زمین از دنیا روحی که اینجا لیلاشو انجام میده و رانی به گفته که تا گوهرتن رو زمین نیاد من نمیاد. از کریشنا که باش چش هرچ تو گوهرتن رو میفرستن رو زمین. گوهرتن یه کوه دنیا روحی بود. بعد مامانش به دنیا میآوردش و اونجا بازی میکنه. خیلی کوه باحالی بود پر از گل و پر از رودخونه و چشمه و تمام حیوانات میومدن رو بهش حال میکردن، غذا میخوردن، آب بازی میکردن. بعد یه برهمنی بود که میاد پیش باباش و باباش براش سجده میکنه، احترام میذاره، میگه هر چی میخوای بگو من بهت میدم. بعد میگه من پسرتو میخوام. برهمن میگه من از شهر وارانسی اومدم، ما تو شهر همه چیز داریم به غیر از خود. پسرتو بده به من و میذارمش همونجا. باباش تو نمیخواست ناراحتش کنه، نمیخواست، اگه ناراحتش میکرد توهینش میکرد، بدبخت میشد تا بعد. بهش میگه باشه پسرم ببر، اما خب خیلی ناراحت میشه، اشک میریزه. این پسرش گوهرتن از برهمن میپرسه چطوری میخوای منو ببری همه را؟ گفت طور نی بشه رو دست من میبرمت. بعد گوهرتن که باشه اما اگه یه جا منو گذاشتی دی همونجا میموندی، نمیتونی منو بلند کنی. برهمن که باش چش هرچی تا میذاره رو دستش همجوری میبردش. بعد اینجا که میرسن سمت ورینداون گوهرتن میفهم که باید همینجا بمونه. بعد جادو میکنه و این برهمن دشوی میگیره، کوه میذاره پاره میره کارشو میکنه. بعد که برمیگرده میگه دیگه نمیتونه کوه هست تکون بده، عصبانی میشه. اما دیگه هیچ کار نمیشه که حرفشو زدن. میگه که چون که منو گول زدی هر روز به اندازه دونه خردل تو کوچکتر میشه. و میگن این اتفاق اول ستیگاه افتاده این هزاران سال پیش و تا حالا دارتن روز به روز کوچکتر بشه و تا 10,000 سال دیگه از بین بره. اینجا 108 سنگ داره که کسایی که اینجا دور کوه میرن، دور این تپه گوارتان میرن، به این نقطه ها که میرسن 108 بار سجده میکنن و بعد مسیرشون دوباره ادامه میدن. و سجدهشون هم اینجوریه که در واقع کامل میخوابن روی زمین، بهش میگن دانداوات. بعد از 2 ساعت پیاده روی به شهر گوارتان رسیدیم و برای ادامه مسیر از معبد ماناسی گانگا گذشتیم. در آنجا ماناسی گانگا کون قرار داره و زائران در آنجا غسل میکنن تا گناهانشون پاک بشه. گفته میشه که نه تنها آب ماناسی گانگا با آب رودخانه گنگ تفاوتی نداره، بلکه از من بهتره، چون کسی که در این آب غسل کنه هم گناهانش پاک میشه مانند رودخانه گنگ و هم عشق کریشنا رو به دست میاره. هر جایی میریم و یه چیزی اضافه میشه. رفتیم اینجا بعد ویدیو هم نشد بگیری دیگه، فرصت نبود، سریع اومده برامون کشیده از اینا. نمیدونی چه زرد شو بسه اینجا. واسه تا من ادامه برم بیاره. آره ما اینکه سفر به کجا مختلف میریم در واقع دنبال دنیا روحی هستیم و همین
هرچی چه خوشگل بریم معماریش خاص باشه قشنگ باشه اما آخرش ولی ما رو سیر نمیکنه. اما اگه دنیا رو ببینیم یه روحمون راضی میشه دیگه. نمیخوام همه جا بگم جالکی خودمون خسته کنیم فقط. در مسیر با 2 مرد هندی و چند پسر جوان همراه شدیم. آنها از استان راجستان برای زیارت گوواردهان آمده بودند و قصد داشتند کوه طواف کنند. نام پسر جوان لوکیندرا بود، به معنی پادشاه سیاره. لوکیندرا برای ما تعریف کرد که سال قبل به زیارت اومده بود و زیارتشون 20 روز طول کشید. برای اینکه پیاده روی نمی‌کردن بلکه کل مسیر را دانداوات کردند. دانداوات یعنی خوابیدن به روی شکم و طوری که دستها و پاها کاملا کشیده شده باشند. وقتی پرسیدیم چرا گوواردهان رو طواف میکنن گفتن چون عاشق کریشنا هستن و با این کار میخوان عشق خودشون به کریشنا بیشتر کنن. هوا خیلی گرم شده بود و مثل این بود که روی مایتوبه داریم حرکت میکنیم، اما برای اونا اصلا گرم نبود، داغ نبود زمین و خیلی راحت حرکت میکردن. هوا خیلی گرم شده و الان هوا خیلی گرم شده. It's so hot. بیا اینجا بایسته روی این. خیلی گرمه اینجا، زمین داغ. I say to take the slippers like that they don't feel hot. Yeah, so hot. تو اینجا پاونو بشوری، اونجا آب داره. Drink water. Drink water please. You can drink here. It is essential, not bad. It is good. It is pure water. You can take also bottle. سوختی؟ خیلی سوخته نمیدونم چطور تمامش کنیم. روزنده گرمتر میشه تا زیر 11 بشه. تا سطح رو خیلی جا داره تو گرمتر شبا. بیا پاده به کفش پوش. पानी तो मैं भी पी آشه زرش خوره. من که ریسک میکنم آب که خودم دیدم یکم اینجوری شده بود. گوواردهان تپه مقدس که 5000 سال پیش کریشنا این تپه رو بلند کرد تا از وراجاباسی ها یا همون اهالی ورینداوان در برابر باران و صاعقه ایندرا پادشاه بهشت محافظت کنند. این تپه توسط دولت هند محافظت شد و دور تا دور اونو نرده گذاشتن. و داستان گوواردهان از این قراره که روزی کریشنا میبینه که پدرش ناندا ماهاراج و دختران و پسران گاوچران خودشونو برای مراسم بزرگی آماده میکنن. مقدار زیادی خوراکی تدارک دیده بودن و همه جا رو تعظیم کرده بودن. کریشنا که اون موقع 7 سالش بود از پدرش ناندا ماهاراج پرسید پدر عزیزم لطفاً بگو دارین چه کار میکنین و این همه کار رو برای کی دارین انجام میدین و هدف این همه تدارکات چیه؟ ناندا ماهاراج جواب داد از گذشته‌های دور در این روز از سال برای ایندرا قربانی انجام میدادن. ایندرا پادشاه دنیای بهشتیه و او تنها کسیه که در این دنیا مسئول بارانه. از اونجایی که ما کشاورزیم و غلات پرورش میدیم و همچنین علف برای گاوها، ما وابسته باران هستیم. بدون باران هیچ چیزی نمیتونه زنده بمونه. بنابراین ما باید از ایندرا قدردانی کنیم و او رو راضی کنیم که باران بیشتری به سرزمین ما بفرسته.
بعد از توضیحات ناندا ماهاراج، کریشنا با خودش فکر کرد همه اینها برای ایندراست. من باید ایندرا رو از غرور کاذب نجات بدم. از اونجایی که کریشنا در قلب همه است، به خوبی میدونست که در ذهن ایندرا چی میگذره. ایندرا خدای متعال نادیده گرفته بود و فکر میکرد که خودش انجام دهنده است. نمیدونست که بارانی هم که میفرسته به اراده خداست. بنابراین کریشنا به ناندا ماهاراج گفت پدر عزیزم، چرا به ایندرا نیاز دارین؟ ایندرا کاری به باران نداره. ایندرا خودش ابزار علته. دلیل واقعی اتفاقات کارمای ماست. اگر ما وظایفمون رو به خوبی انجام بدیم، نتیجه خوب هم میگیریم و اگر وظایفمون رو به درستی انجام ندیم، بر اساس قوانین طبیعت باید رنج ببریم. همه ما انسانای خوبی هستیم، از گاوا محافظت میکنیم، پرهیزگاریم، پس بارون هم باید بیاد چون این کارمای خوب ماست. شاید ایندرا بارون رو میفرسته، اما در واقع خود اون هم تحت قوانین کارما قرار داره. بنابراین نیازی نیست این همه نیم خداها را پرستش کنیم. ما از گاوها محافظت میکنیم. ما به برکت برهمانه ها وابسته هستیم. ما به گاوها وابسته هستیم که به ما شیر میدن. ما به قدرت گاوهای نر وابسته هستیم که در کشاورزی به ما کمک میکنن. ما به تپه گواردهان وابسته هستیم که مقدار زیادی علف به گاوهای ما میده. پدر عزیز، کار خودش پرستشه. اگه ما کار خودمون رو به خوبی انجام بدیم، بر اساس قوانین طبیعت نتیجه خوب میگیریم. پس بیایید ایندرا رو فراموش کنیم و همه این چیزی که برای ایندرا آماده کرده بودیم رو به برهمانه ها و گاوها و گواردهان تقدیم کنیم. کریشنا اینقدر زیبا و شیرین صحبت کرد که ناندا ماهاراج دیگه نتونست بگه نه و پسران گاوچران هم بیشتر از هر چیزی میخواستن کریشنا رو راضی کنن. بنابراین ناندا ماهاراج پرسید که پسرم چگونه باید این کار رو انجام بدیم؟ کریشنا گفت هر چی خوراکی داریم، همه غلات و شیر و کره و گی، همه سبزیجات و میوه ها، همه رو بیارین اینجا و با اونا کوهی از برنج و شیرینیجات و انواع خوراکی درست میکنیم و همه اونا رو به گواردهان تقدیم میکنیم. بعد از اون به همه خوراک میدیم، به برهمانه ها، به گاو ها، سگ ها، میمون ها، به همه، بدون اینکه تمایز قائل بشیم. بعد از اون جشن میگیریم و دور گواردهان طواف میکنیم. بعد از دستورات کریشنا همه تلاش کردن که طبق چیزی که کریشنا گفت عمل کنن. کوهی از خوراکی های مختلف جلوی گواردهان جمع کردن و وقتی که خوراکی ها رو به گواردهان تقدیم کردن، کریشنا روی تپه گواردهان ایستاد و بدنش به اندازه گواردهان بزرگ شد. اونجا همه فهمیدن که گواردهان در واقع یک شخصیته. سپس با هزاران دست گیریراج یا گواردهان شروع به خوردن خوراکی ها کرد و نه فقط نزدیک تپه، بلکه در چند کیلومتری اونجا هم عابدانی از مراسم با خبر شده بودن و در حال مهیا کردن خوراکی برای گواردهان بودن و گیریراج دستش دراز کرد و اون خوراکی ها هم خورد. هرچی خوراکی تدارک دیده بودن خورد، اما سیر نمیشد، تا اینکه عابدی به او چند برگ طولاسی تقدیم کرد و گیریراج گفت الان سیر شدم. اما همه اون چیزی که خورده بود دوباره سر جای اولش متجلی شد و همه از اون خوراکی رو خوردن. بعد از اون جشن بزرگی گرفتن. همه میرقصیدن و نامهای خدا رو ذکر میکردن و به دور گواردهان طواف کردن. و خیلی خوشحال بودن چون کریشنا راضی و خوشحال بود. بعد همه به خونه هاشون برگشتن. فقط یک نفر در این دنیا خوشحال نبود. ایندرا خیلی عصبانی شده بود.
گفت نسل‌های گذشته همه منو پرستش میکردن، اما این نادونا به حرف این بچه مغرور گوش دادن و الان من همه اونا رو نابود میکنم. ایندرا در واقع ویژگی‌های بد خودشو داشت توی کریشنا میدید، چرا که دیگران آینه ما هستن و اگر ما خودمون خوب باشیم دیگران رو خوب میبینیم، اگر خودمون بد باشیم دیگران رو بد میبینیم. بنابراین ایندرا به ابرهای ساموارتاکا دستور داد که به ورینداوان برن و همه چیز رو نابود کنن. ابرهای ساموارتاکا ابرهایی هستند که برای از بین بردن دنیا استفاده میشه و ما هیچ وقت اونا رو ندیدیم. ابرهای ساموارتاکا به ورینداوان رفتن، ابرهای بسیار وحشتناک با رعد و برقای مهیب. ورینداوان خیلی سریع سرد شد و همه جا تاریک شد. ساموارتاکا شروع به باریدن کرد، اما باران معمولی نبود، مثل آبشار بود. باد و طوفان شروع به وزیدن کرد و همه اهالی ورینداوان از ترس و وحشت به کریشنا پناه بردند. گفتن کریشنا کریشنا ماها باگا، لطفا ما رو نجات بده. به خاطر اینکه ما به دستورات تو گوش کردیم ایندرا خیلی عصبانیه و الان نگاه کن، طوفان و باران وحشتناک و همه گاوها از ترس دارن میلرزن و گریه میکنن. کریشنا به اونا نگاه کرد و لبخند زد. گفت هیچ جای نگرانی نیست، من از شما محافظت میکنم و همه اهالی ورینداوان رو با خودش به سمت گوارتان برد. باران وحشتناکی میومد به جز جایی که کریشنا حرکت میکرد، حتی یک قطره از باران هم به اون نخورد. بعد کریشنا که 7 سال داشت با انگشت کوچک دست چپ خودش تپه گوارتان رو بلند کرد و بالای سر خودش گرفت و همه اهالی ورینداوان صدا زد که بیایید، گوارتان از ما محافظت خواهد کرد. همه به زیر گوارتان رفتن و دور کریشنا جمع شدن. 7 روز باران طول کشید و همه اهالی ورینداوان در زیر تپه گوارتان چنان غرق در عشق روحانی کریشنا شده بودند که گرسنگی و تشنگی رو فراموش کردن. همه به نوعی میخواستن به کریشنا خدمت کنن. برهمانا به کریشنا برکت دادن. پسران گاوچران داستانهای خنده‌دار تعریف میکردن که کریشنا رو بخندونن. دختران گاوچران با نگاه خود با کریشنا عشق بازی میکردن. بعضیا کریشنا رو باد میزدن و خلاصه همه غرق در شادی بی پایان بودن. بعد از 7 روز ابرهای ساموارتاکا دیگه خسته شدن. نزد ایندرا رفتن و گفتن ما دیگه نمیتونیم ادامه بدیم. این ایندرا رو بیشتر از قبل عصبانی کرد و خود شخصا سوار فیلش شد و به گوارتان رفت و با نیروی خود به کوه صاعقه زد و از همه توانش استفاده کرد تا گوارتان رو نابود کنه. آن 7 روز برای ایندرا مانند 7000 سال بود و برای اهالی ورینداوان مانند 7 ثانیه پر از شادی و عشق روحانی. غرور ایندرا به کلی نابود شد و با شرم و پشیمانی اونجا را ترک کرد. It's maybe 50 degrees, yes? And it's very hot, but you are walking barefoot without shoes. Because without shoes is good for us. And with shoes is parikrama is not fully and leather not suitable. من که دم دارم اینقدر داغ و پام داشت میسخت، انگار مایت پا داشتم راه میرفتم دیگه نمیشد دم کنم و رفتیم دم رو خریدم و دیگه راحت دارم راه میرم. اومدیم مرز استان راجستان اوتر پرادش، داریم میرم استان جدید هند.
پیاده وسط ظهر 50 درجه زیر آفتاب داغ. الان تقریبا نصف راه اومدیم. Indra Dev is covering Surya. सब व्यवस्था करेगा, वर्षा भी करेगा, ठंडी करेगा। आगे आप जैसे चलोगे तो आप आप छाया कर दिया। परिक्रमा easy. परिक्रमा आप इजी कर दिया। आप भगवान आगे इंद्र छाया, ये धन्यवाद इंद्रा. ये मानसून छाया। It's so beautiful and clear, clean. Clean. Yes, nice. And I walk like elephant, like that. و این خب یه نوع ریاضت کشیدنه دیگه. ریاضت نیازه، باید یکم آدم ریاضت بکشه تا بتونه روحش رو درک کنه. رنجا همش مال بدنه و وقتی مثلا کف پا میسوزه اینجا واقعا رنجه، خیلی سخت تحملش. اما بعد از یه مدتی که گذشت کم کم دیگه پام عادت که، یعنی نه که عادت کنه و هنوزم داره میسوزه، اما دیگه فهمیدم که این دردی که دارم میکشم در واقع این که خب من روحم، یعنی الان احساس کنم واقعا روحم، من این بدن نیستم و از سطح بدن رفتم بالاتر. یه همچین حسی دارم الان. در مسیر هر جایی که سایه درختی می‌دیدیم می‌نشستیم و چند دقیقه استراحت می‌کردیم. و در زیر این درخت پسر جوان و مردی که تازه با او آشنا شده بودیم شروع به شعرخوانی کردن. شعرهایی که خودشون نوشته بودن. ما نمیدونیم این شعر درباره چی بود، اما به نظر می اومد که همه دوست داشتن. दूजा दाम नहीं से भारत में श्री गंगे जैसा दूजा धाम नहीं से दूजा धाम नहीं से या तरह से आ गए हो कन्हैया जी को जी. هوا خیلی گرم و خب پامون واقعا داره میسوزه پای من. و الان این هندیایی که بامونن میگن که در واقع هدفش اینه که باید مدیتیت کنی، تمرکز کنی روی خدا، باید به خدا فکر کنی و نباید این درد رو حس کنی، نباید روی این درد تمرکز کنی، باید روی خدا تمرکز کنی. चालान बनाएंगे. Job in army. 16 साल का. When he was 16 years old, then he joined army. जोइनिंग आर्मी कर दई. 16 में only 40 then he was retired. हैं? گوارتان یعنی جایی که گاوها رو تغذیه میکنه، برای گاوها غذا داره و آب داره، علف داره، همه چی داره اینجا برای گاوها. ما در گرمترین فصل سال به گوارتان رفتیم، برای همین همه جا خشک بود. اما بعد از فصل باران گوارتان سرسبز میشه.
چقدر هوا خوب شده بارون گرفت. خیلی هوا خوبه. بارون چه حالی میده. من که خیلی دوست دارم که بارون اومده. منم همینطور. खराब हो जाएगा पानी आ रहा है पानी اینجا این دوستای هندیمون ما رو آوردن اینجا پیش یک باباجی و اینقدر زندگی ساده ای داره. نگاه کنید اصلا बस बस फोटो खींच दी आपको इंडिया की निशानी रहेगी आपको याद ये गृहस्थी साधु है बोल प्यारे नाना साबाना तारा कसवाड़े राधे श्याम बोलो भैया सी मोर मुकट मोरोली वाड़े राधे श्याम बोलो भैया मोरा मुकट मुरली वाड़े। ऐसे कीर्तन करते हैं कि मोर का मुकुट है ऊपर और मुरली हाथ में, मोर मुकुट मुरली वाड़ा राधे या श्याम के अंदर ऐसे। हरे शिव बोलो भैया शीस गंगड़ मेरू वाला। ओ मेरे बम बम भोला, ओ मेरे बम बम भोला, तू खा ले भांग गोला। मेरे बम्मा बम्मी और बम भोला, भाई बम भोला। शंकर भगवान से बम भोला कहते हैं, भोला है वो, जो वरदान देता दे देता है। I go school 11 kilometers by feet at 1.5 hours and also come by feet 1.5 hours. Right? every day Yeah, and only Sunday is leave. The day off, yes? your Yeah. day off is Sunday. Yeah, It's good job. That's why it's easy for you yeah. parikrama. Yes. You walk 22 kilometers every day. Yeah. It's amazing. Can you go there by bike? No, my parents did not allow that Bye. because my parents said that before 18 years we don't give to you bike. So you still have 2 years. Yeah, after 3 years I can go with bike. Racing. Yes. فرض کن انقدر دوست داره درس بخونه که هر روز 1.5 ساعت پیاده فقط بره تا مدرسه و 1.5 ساعت برگرده، یعنی 3 ساعت در روز پیاده روی داره. واقعا همت میخواد. دیگه داره تموم میشه، 1 کیلومتر دیگه مونده. باورم نمیشه. فکر کردم مسیر چپ تموم نمیشه دیگه. تا کیلومتری ازت بکشه. اما بازم شانسم گفت ابر آفتاب. آره خیلی شانسمون گفته. چه قیمتی پیداست؟ اوه سختی. بله مسیر روحانی اینقدر راحت نیست. پاک کردن گناه علیکی نیست که نه. رنج بکشیم، درد حمال کنیم، گرما، آفتاب و بارون و گشنگی و تشنگی و اومدیم همون جایی که صبح شروع کردیم، رات کن
شیام کند. شیام کند. این ور شیام کند. آره. یه چند ساعت دور کشه؟ چقدر؟ ساعت 8 افتادیم، ساعت 5 الان. 9 ساعت دور کشید 9 ساعت پیاده روی و 43541 قدم شد. دیوانگی مگه نه؟ قرمز شده. آره دیگه. سانه من چه شکلی شدن که خیلی سوختی. بعد اینجا اون چیزایی که مالیده بودم به الان اونجا سفید مونده. آره. تو میخوام ببینم چی شد. خواهسته نیست. اما اینجوری که درد میکنه فکر کردم اینجا انقدر زخمی شده. ما امروز تالا 5 لیتر آب خوردیم. همون اینقدر تشنه فکر کنم به اندازه این دریاچه آب بخورم. به اندازه این دریاچه. بالاخره تموم شد و دیگه باید برگردیم خونه. فقط آب خوردیم و مثل این بود که روزه بودیم در واقع. روزه با آب. Krishna